بسم الله الرحمن الرحيم. بداية نحن نكرر تعازينا لسماحة القائد وللشعب الإيراني الشقيق وللإخوة الكرام في الرئاسة وفي الحكومة وفي البرلمان وفي كل قوى هذه الجمهورية الإسلامية التي نعتز بها. خدای متعال به مادر حضرت موسی 2 تا وعده داد: انا رادوه الیک و جاعلوه من المرسلین. این 2 تا وعده بود. بعد که فرددناه الی امه کی تقر عینها ولا تحزن ولتعلم ان وعد الله حق. این وعده ای که خدا میخواست مادر موسی بفهمه که حقه، وعده برگردوندن اون نبود، اون که برگشته بود، وعده که میبینه اون وعده دومی بود و جاعلوه من المرسلین. این وعده رو برای که مادر موسی باور کنه که حالا که این وعده عمل شد که رددناه الی امه، اون وعده هم عمل خواهد. وعده اول الهی برای شماها تحقق پیدا کرده، یعنی یک گروه کم من فئة قلیله غلبت فئة کثیرة باذن الله. شما یه فئه قلیله هستید، توانستید غلبه پیدا کنید بر فئه کثیره. فئه کثیره آمریکاست، ناتو، انگلیس و بعضی دیگه. پس اون وعده دیگر هم که محو اسرائیل، او هم قابل تحقق. تشکیل فلسطین من البحر الی النهر، انشاءالله اون روز رو هم خواهید دید. وإن شاء الله سترون ذلك اليوم. إن شاء الله معا إن شاء الله سويا.